سلام، روز همگی بخیر. من رکسانا عظیمی هستم، هم بنیانگذار نماینده یاب. امروز اینجا هستم تا داستان به وجود اومدن نماینده یاب رو براتون تعریف کنم. من پیش از نماینده یاب به عنوان مدیر فروش تو چند مجموعه همکاری میکردم. تو شرکتایی که باشون کار میکردم همگی برای توسعه شبکه فروششون اقدام به اعطای نمایندگی میکردن. خب نمایندگی فرانچایز کل دنیا به عنوان یه مسیر بسیار امن برای توسعه کسب و کار شناخته شده. اما با تجربه‌ای که تو مدت کسب کردم متوجه شدم که شرکت‌های ایرانی برای جذب نماینده با چالش زیادی روبرو هستن. از اون طرف هم فروشگاه‌ها، مغازه‌ها و شرکت‌های کوچیک تو سراسر ایران هستن که همیشه دوست دارن بدونن چه محصول و خدمات جدیدی بازار اومده که باشون همکاری کنن و به سختی این دو تا گروه همدیگر رو پیدا می‌کردن. ما هر زمان نیاز به جذب نماینده داشتیم به یک مرجع و منبع مناسب برای جذب نماینده دسترسی نداشتیم که ازش کمک بگیریم. متقاضی در نمایندگی هم همینطور بودن. اونایی که دنبال یه محصول جدید و شرکت جدید بودن که باشون همکاری کنن نیاز داشتن که در واقع مجبور بودن که به روزنامه همشهری یا روزنامه‌های محلی شهر خودشون رجوع کنن و یا اینکه یه چند روز بیان تهران برای تحقیق. حتی گاهی وقتی ما رو پیدا هم می‌کردن، مراجعه می‌کردن به دفتر شرکت و بالاخره این ارتباط شکل می‌گرفت، باز هم نتیجه خوبی نمی‌گرفتن چون هیچ اصول منظم استانداردی تو این کار وجود نداشت. در واقع جذب نمایندگی دو تا چالش اصلی داشت. یکی پیدا کردن گزینه مناسب برای نمایندگی و بعدی روش مذاکره و رسیدن به توافق با نماینده. توی تبادل امتیاز نمایندگی فرانچایز باید حتما دو تا گروه اول همدیگر رو پیدا کنن، یعنی از وجود هم فعالیت هم خبردار بشن، بعد بتونن تو کوتاه‌ترین زمان و سریع‌ترین زمان ممکن به هم دسترسی پیدا کنن، وصل بشن به هم و در نهایت طبق یه عرف و استانداردی با هم به توافق برسن. در نهایت من به این نتیجه رسیدم نیاز به جایی هست که این دو گروه، یعنی اعطا کننده نمایندگی و متقاضی نمایندگی، اونجا با هم آشنا بشن. یه ثبت نامی تو این پلتفرم داشته باشن، راجع به شرایط و موقعیتشون بگن و با هم آشنا بشن و در نهایت با هم وصل بشن. ایده این نماینده یاب در واقع از اینجا شکل گرفت. تو مسیر تحقیق برای این پلتفرم بودم که از طریق یه دوست مشترکی با آقای عبادی پور آشنا شدم و با هم این پلتفرم رو راه اندازی کردیم که خب الان در خدمت شما هستیم. در مورد سازوکار نماینده یاب اگه بخوام بگم، ما بر سریع‌تر، ساده‌تر و کوتاه‌تر کردن مسیر اعطای نمایندگی و فرانچایزی تمرکز کردیم. اما به مرور متوجه شدیم که وجود یه تیم پشتیبانی تلفنی میتونه کمک خیلی خوبی باشه که این در واقع هدف سریعتر و بهتر به نتیجه برسه. به این شکل تو تکمیل اطلاعات کمک میکنه و در واقع تو وصل کردن این دوتا گروه به هم کمک میکنه و در نهایت الان کنار پلتفرم نماینده یاب یه تیم پشتیبانی تلفنی هستش. ما بیش از هر چیز دوست داریم یار و یاور اهالی کسب و کار تو ایران باشیم، مورد اعتماد شرکت ها باشیم و همراه متقاضی نمایندگی، به طوری که نماینده یاب به عنوان یک مرجع اعطا و اخذ نمایندگی شناخته بشه. یعنی هر کس به فکر موقعیت نمایندگی، فرانچایزی، عملیات فروش میفته، حتما یه سر به نماینده یاب بزنه و تلاش میکنیم که حتما به این هدف برسیم.